این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مرواریدی پلیسه داره که توی پارت اول با هم دیگه تا اینجا بافتیم و پیش رفتیم که الان میخوایم ادامه بافت و آموزش این دسته کرانچی جذاب رو با هم دیگه ببینیم که مطمئنم کلی حین بافتش بهتون خوش میگذره. مرسی که با حمایت قشنگتون به هم انرژی میدین. بریم که ادامه آموزش رو ببینیم. حالا توی این مرحله میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم این بغله های کیف رو جمع کنیم. برای این کار بغل کیفتون رو بیارین. بچه‌ها ببینید از ته کار شروع کنیم. میبینین 5 تا دونه خونه است. 1 2 3 4 5. همین رو بیاین بالا، نگاه کنین. 1 2 3 4 5. این 5 تا خونه نه، این 3 تا خونه وسطش نگاه کنین. از این 5 تا خونه 3 تا خونه وسطش رو پیدا کنین و حالا تقریبا 100 سان نخ بیارین و نختون رو بندازین داخل این 3 تا مهره وسط. میبینین؟ به این شکل. حالا اینجا نگاه کنین، بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون رو ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل این اولین خونمون تشکیل شد. برای ادامه کار ببینین یه نخ سمت راست دارین، یه نخ سمت چپ. نخ سمت راست رو از این مهره کناریش و نخ سمت چپ رو از این مهره کناریش رد کنین و با یه مهره ببافین. اگه نختون نیامد بیرون با چیز تیز بزنین اینجا و بعد بیارینش بیرون. به این شکل. الان دوباره بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره است. با یه دونه مهره بافت این خونه رو تکمیل میکنیم. بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه این نخ همسر کنین و بکشین. به این شکل این خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه‌ها حالا اینجا فقط همین یه دونه رو میتونین انجام بدین یا اینکه یه قسمت دیگه هم یه خونه دیگه هم بیایم پایین. خب من می‌خوام یه دونه دیگه هم بیام پایین. برای این کار دوباره نخ سمت راستم از مهره کناریش، نخ سمت چپ هم رو از مهره کناریش رد میکنم و با یه دونه مهره میبافم. اینجا دیگه به سلیقه خودتونه، هر چقدر بخواین میتونین جمع کنین. من با همین دوتا اوکیه. به این شکل الان بین دو سر نخم دوباره 2 تا دونه مهره هست، 3 تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره بافت رو تکمیل میکنم و محکم میکشم. بچه میبینی به این شکل این کنارایی من به این صورت جمع شد. الان باید برین دو سر نخ رو بین کل کار رد کنین تا این قسمت دیگه باز نشه و محکم بشه و اون طرف رو هم به همین منوال جمع کنین و بیاین تا بهتون بگم که در ادامه چیکار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من اون طرف رو نخ رو رد کردم، اضافیش رو بریدم و این طرف رو هم دقیقاً به همون شکل جمع کردم. حالا باید چیکار کنیم؟ مرحله بعد بافتمون چیه بچه‌ها؟ ببینین الان اینجا داخل کیفتون رو نگاه کنین. این خونه 4 تایی رو می‌بینین. حالا می‌خوایم این کناره ها رو 2 تا دونه اینجا دو طرفش خونه تشکیل بدیم، خونه 4 تایی که یه حالت اینجا یک سطح بگیره. از این طرف شروع می‌کنیم. خب بچه‌ها نختون رو از این مهره رد کنیم. به این شکل. حالا اینجا ببینید نخ سمت راستتون رو از این مهره رد کنین. به این شکل. و حالا نخ سمت چپتون رو بعد از یه مهره رد کنین، مهره کناریش این مهره نیست، پس یه دونه مهره اضافه میکنین به این شکل. حالا هر دو سر نخ رو از این مهره رد کنین.
به این شکل این اولین خونمون تشکیل شد، این هم دومی خونمون. حالا باید برسیم به این گوشه تا این خونه سوم هم تشکیل بدیم. برای این کار بچه‌ها این دو سرنخ رو باید برسونیم به این مهره. واسه این کار این سرنخ رو از این مهره و این مهره مورد نظر و این یکی سرنخ رو از این مهره و این مهره مورد نظر رد می‌کنیم. به این شکل. حالا چی کار میکنیم؟ این نخ سمت راست رو از مهره کناریش رد کنیم و این نخ سمت چپ رو هم از این مهره کناریش رد کنیم که مهره‌ای وجود نداره، پس خودمون اضافه میکنیم به این شکل. و حالا هر دو سرنخ رو از این مهره نگاه کنین، از این مهره گوشه گوشه رد میکنیم. به این شکل بچه‌ها. اینم از خونه سوم و حالا اینجا هم سطح و مسطح شد همینجوری که بهتون گفتم. حالا برین دو سرنختون رو بین کل کار رد کنین و اون سمت رو هم دقیقاً مثل همین سمت ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خوب بچه‌ها، می‌بینین من هر دو طرف رو به این شکل متصل کردم، مسطح کردم و بافتم. مرحله بعد بافتمون مرحله بافت در کیفمونه. بچه‌ها ببینیم واسه در باید یه جوری ببافین که روی پلیساتون نیاد. حالا با توجه به اینکه سایز کیفتون چه شکلیه این رو اوکی کنین. من الان جایی که وسط کیفم پلیسه ندارم این سه تا خونه است. این سه تا خونه لب می‌بینین؟ خب چون بعد در میاد روشون، پس من همین سه تا خونه رو انتخاب میکنم. و اینکه حواستون باشه تعداد خونه‌هاتون فرد باشه. حالا من 3 تاست مال من، خب شما میتونید 5 تا 7 تا و این شکلی اون تعداد خونه رو وسط دیواری کیفتون پیدا کنین و حالا شروع کنین به بافت. من این سه تا رو انتخاب میکنم و از این گوشه شروع میکنم. ببینین نختون رو بندازین داخلش به این شکل. 3 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل این نخه که به سمت بیرون این 3 تا خونه ای هست که انتخاب کردیم. سومی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از ردیف اولمون تشکیل شد. خونه دوم رو به این صورت بچه ببین این نخ پایینه که به سمت بافته، نخ بالا به سمت بیرون بافته. نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. دو تا دونه مهره بردارین بندازین داخل نخ بالا و ببافین. دومی رو دستتون نگه دارین و ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. این هم از خونه دوممون. بچه خونه سوم و خونه آخر از این ردیف رو نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و اینجا این ردیفمون به اتمام میرسه. داخل نخ پایین 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل ردیف اولمون که شامل 3 تا خونه 4 تایی هست تکمیل شد. ردیف بعدی هم دقیقاً هر کاری این پایین کردیم شروع میکنیم. برای شروع 3 تا دونه مهره برمیداریم و هر 3 تا رو میذارین داخل این سرنختون که خارج از این 3 تا خونه تشکیل شدهتون هست. به این شکل سومی دستتون نگه میدارین و میبافین. دیگه لازم نیست همسر کنین، اینجا نختون به ثبات رسیده. به این شکل اولین خونه ردیف دوممون تشکیل شد. خونه بعد خونه دوم رو نخ پایینتون رو که به سمت بافت هست از مهره کناریش رد کنین و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره بندازین و ببافین. به این شکل خونه دوم از ردیف دوم هم تشکیل شد. رسیدیم به خونه آخر از ردیف دوم. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و اینجا 2 تا دونه مهرتون رو میاریم و میندازین داخل نخ پایین و میبافین. به این شکل خونه آخر از ردیف دوممون هم تشکیل شد.
بچه ها همین روتین رو باید ادامه بدین، همینجور ببافین تا این درتون بیاد روی اون قسمت دیوارتون قرار بگیره. حالا بلندی و کوتاهیش دیگه به سلیقه خودتونه، میخواین تا اینجا باشه تا اینجا باشه تا هر جایی که میخواین. این روتین بافت رو ادامه بدین و ردیف‌های درتون رو بیشتر کنین. من میرم میبافم و هر جا هم که بچه‌ها نختون به 20 سانت آخرش رسید رد کنین. نخ جدید رو با توجه به فلسفه اضافی بافتی که توی پارت اول واسهتون توضیح دادم انجام بدین و ببافین تا اینکه درتون به سایز مورد نظرش برسه. من میبافم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه ها ببینین من 1 2 3 4 5 6 و 7 تا ردیف واسه درم بافتم که بعد میاد این شکلی روی دیواره اینوری قرار میگیره. حالا واسه این که بسته بشه من میخوام اینجا رو قفل وصل کنم که به این صورت این قفلم رو میارم و الان وصل میکنم هم به دیواره و هم به در. آموزش اتصال قفل رو هم الان لینکش رو واسهتون میذارم، کاورش هم اینه، میتونین به این ببینین و وصل کنین. من میرم وصل کنم و میام پیشتون. بچه ها من قفلم رو وصل کردم. اگه دقیقا مثل من بافتین موقعیت قفلمو بهت نشون بدم. روی درم به این شکل ردیف اول از اینجا نه، ردیف دوم خونه وسط و روی دیواره کیفم هم اون سه تا خونه وسط، اولین ردیف نه دومین ردیف این خونه وسطش به این شکل. خیلی خب بچه ها در مرحله بعد ما میخوایم دسته کیف رو شروع کنیم به بافت. برای بافت دسته کیف احتیاج داریم به نخ شماره 4. اینجا نختون رو باید نازکتر بردارین. خب نختون رو بیارین تقریبا 150 سانت جدا کنیم و الان میخوایم شروع کنیم به بافت. 4 تا دونه مهره بیارین بندازین داخل نختون به این شکل. حالا 4 میگیرین توی دستتون و با سر دیگه نخ میبافین. نخ جدیده همسر کنین 2 سر نخ رو و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیشو داخل یه سر نخ و یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی میبافیم. میبینین این سر نخ اینم این سر نخ، سومی رو میندازین داخل یه سر نختون فرقی نداره کدوم و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل همسر کنیم و بعد بکشیم. به این صورت دومی خونه از ردیف اولمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بافت خونه بعد رو هم دقیقا مثل خونه قبل 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل یه سر نخ یکیشو داخل اون سر نخ و با سر دیگه نخ میبافیم. به این شکل هم از خونه سوم. بچه همین روتین رو ادامه بدین، یه مهره داخل این نخ یه مهره داخل اون نخ و با یه مهره ببافین تا خونه 7. من میرم میبافم خونه 7 و خونه آخر ردیف اولمون رو میام که با هم دیگه ببافیم. خیلی خب من 6 خونم رو هم بافتم. الان رسیدیم به خونه آخر. برای خونه آخر از ردیف اول 3 تا دونه مهرتون رو بردارین و هر 3 رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه داریم و با سر دیگه نخ ببافیم. به این شکل بچه ها الان نخمون اومده بالا و آماده است که ردیف دوم رو شروع کنیم. برای شروع ردیف دوم 3 تا دونه مهره برمیدارین و هر 3 رو میندازین داخل این سر نختون که به سمت بیرون بافت هست. به این شکل اولین خونه از ردیف دوممون تشکیل شد. خونه‌های بعد رو وارد اون روتینی میشیم که زیاد داریم تو مروارید بافی. ببینین اینجا یه نخ پایین داریم به سمت بافت و یه نخ بالا داریم به سمت بیرون بافت. نخ پایین رو از این مهره کناریش رد میکنیم به این شکل. 2 تا دونه مهره میندازین داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل
اینم از دومی خونمون. خونه‌های بعد این ردیف رو دقیقاً به همین روتینی که این خونه رو بافتیم، نخ پایین از مهره‌ای که نش رد میشه داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. همین رو ببافین. من میبافم و خونه آخر از ردیف دومم میام تا بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خب بچه‌ها، رسیدیم به خونه آخر از ردیف دوم. خونه آخر رو نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین به این شکل. بعد 2 تا دونه مهره‌تون رو بندازین داخل اینجا نخ پایین و ببافین به این شکل. اینم از ردیف دوم. بچه‌ها ردیف‌های بعد دقیقاً همین کاری که توی ردیف دوم انجام دادیم و بعد هی تکرار کنین، شروعش، خونه‌های وسط، پایانش به همین شکل ادامه بدین تا به طول مورد نظرتون برسین. من اینجا میخوام 24 ردیف ببافم. خب شما دیگه هر چقدر میخواین طول بدین بهش و اینکه هر جا نختون به 20 سانت آخرش رسید نختون رو رد کنین و با توجه به فلسفه‌ای که توی پارت 1 بهتون آموزش دادم نخ اضافه کنین و ادامه بدین. من میرم میبافم و میام که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من 24 ردیف بافتم واسه دسته کیفم. حالا بچه‌ها اینجا این چیزی که بافتیم رو میخوایم چیکار کنیم؟ ببینین الان میخوایم این دو طرف رو به هم دیگه وصل کنیم یه حالت این شکلی بگیره. برای این کار دوباره یه مقدار از نخ شماره 4تون بردارین. ببینید از اینجا از این گوشه شروع کنین، نختون رو بندازین داخلش به این صورت. حالا یه مهره بردارین بندازین داخل این نختون که به سمت بیرون بافت هست به این شکل. حالا همین سر نخ رو که داخلش مهره انداختیم رو از این مهره که دقیقاً قرینه همین مهره است که ازش رد شدیم رد کنیم به این شکل. حالا دو سر نخ رو بکشین به این صورت. الان ببینین بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی چند تا دونه دیگه مهره میخواد؟ یه دونه مهره‌تون رو میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنیم و بعد بکشیم به این شکل. اینجا اولین خونه اتصالمون تشکیل شد. حالا از این به بعد میخوایم چیکار کنیم بچه؟ از این به بعد به این شکله که بهتون میگم این نخ سمت راست رو از این مهره کناریش، این نخ سمت چپ رو از این مهره کناریش اول رد کنیم به این شکل. و حالا دوباره بین دو سر نختون 3 تا دونه مهره هست، با یه دونه مهره بافت رو تکمیل میکنیم. همسر میکنیم و بعد میکشیم به این شکل. دومی خونه رابطمون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین منوال نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش رد میشه و با یه مهره بافت میشه. به این شکل سومی خونه رابطمون هم تشکیل شد. بچه همین روال رو ادامه بدین تا وقتی که رسیدین برسیم به آخر کار نختون رو رد کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خوب بچه من این رابط رو تا ته بافتم و به این شکل شد. حالا چی کار میکنیم بچه ها؟ همین رو که بافتین این شکلی به این شکل صافش کنین. میبینین یه همچین حالتیه که اینجا 3 تا خونه و اینجا تعداد
ردیف هایی بوده که بافتین که واسه من 24 تا بوده. اینجا باید 3 تا باشه، اینجا 3 تا خونه و حالا اینجا هم که همون مقداری که خودتون بافتین. حالا اینجا باید چیکار کنیم بچه‌ها؟ اینجا دوباره میریم سراغ نخ شماره 7. اینجا بچه‌ها مقدار نخی که برداریم واسه من همون 150 سانت اوکیه، ولی حالا میزانی که بعد نخ شده کنین طول این بافتتون رو 2 برابر کنین، یه مقدار بیشتر. خب با این کار داریم. حالا اینو میخوایم چیکار کنیم؟ ببینید بچه‌ها، از یه سمت شروع کنیم. من از این سمت شروع میکنم. خب اینجا این خونه نکنین بین این 3 تا خونه وسط کدومه؟ اینه. این اولین خونه نه، دومی خونه. خب و این مهره نختون رو ازش رد کنین به این شکل. حالا کاری که بعد انجام بدین اینه که ببینین الان نخمون روی کار هست. حالا میخوایم این 2 سر نخ رو انتقال بدیم به داخل کار، ببریمش داخل. برای این کار به این صورت ببینین این رو از این گوشه رد میکنیم و اون یکی سر نخ رو هم از این گوشه به این شکل. میبینین الان هر 2 سر نخ داخل بافتمون قرار دادن. خب میبینین حالا اینجا باید چیکار کنیم بچه ها؟ اولا اینجا که این 2 سر نختون رو به هم بچسبونین، همسر کنین و بکشین که 2 سر نخ یک اندازه باشن. اینجا تو این مرحله باید شروع کنین داخل این نختون که دولا هم هست مهره بندازین. به چه تعداد؟ دقیقاً به تعداد این ردیف. اینجا طولتون چقدر بافتین؟ چند ردیف بافتین؟ من 24 تا بافتم. 24 تا ردیف بافتم، به همون تعداد مهره اضافه کنین. خیلی خوب، من اینجا مهره هم رو اضافه کردم، 24 تا مهره‌ای که بهتون گفتم. خب حالا اینجا میخوایم چیکار کنیم بچه‌ها؟ اینجا احتیاج داریم به یک خودکار. ما الان میخوایم این ریسه‌ای که الان داریم رو که داخلش مهره هست انتقال بدیم به اون سر بافت. خب برای این کار از داخل یه خودکار بیارین، اینو بکنین داخلش و بعد در خودکار رو ببندین به این صورت. میبینین؟ حالا از این ور انتقال میدیم به داخل. فقط حواستون باشه به این نختون نگیره، اینو بذارین کنار و حالا این رو وارد کنین و شروع کنین به حرکت دادنش تا از اون سمت خارج بشه. به این شکل اومد بیرون. حالا میکشیم. میبینین بچه ها اومد بیرون. خیلی خوب. حالا اینجا خودکارتون رو باز کنین و نختون رو از توش در بیارین. اینجا کاری که باید بکنین بچه ها، اونور بود نختون رو وارد یه مهره کردین، اینجا هم دقیقا همونجا همون مهره قرینه اونور که میشه. ببینین این 3 تا خونه رو میبینین، خونه وسطی، خونه پایینیش این مهره. خب این مهره رو حالا نخمون رو که بردیم این داخل، میخوایم اول که بیانیمش بیرون، بعد با این مهره کار داریم. برای این کار همین مهره رو ببینید. حالا این 2 سر نختون رو ببینید به این شکل. این نخ سمت راست رو از این گوشش رد کنین، از این گوشه این مهره از کنارش رد کنین، بیارینش بیرون و اون یکی سر نخ رو هم از اون کنارش رد کنین و بیارین بیرون به این شکل. و حالا هر 2 سر نخ رو از همین مهره‌ای که مورد نظرمون بود رد کنیم. این شکل. یکم به این شکل.
حالا کاری که باید اینجا بکنیم بچه ها، باید هی اینو بکشین، این دو سر نخ رو، تا این دستمون جمع بشه. هی با دستتون چیز کنین، هی اینجا رو بکشین، دوباره هی بکشین، دوباره اینجا رو هی جمع کنین، بعد زور بزنین دیگه، فشار بدین اینجوری. هی از این برم کمک بگیرین. میبینین چه شکلی شد؟ هی هر چقدر بیشتر فشار بدین، بیشتر اینجوری کنین، حالت پفکی تری میگیره. محکم بکشین به این شکل. میبینیم؟ حالا کاری که تو این مرحله باید بکنیم اینه که این دو سر نختون رو برسونیم به هم، گره بزنین. یه سر نخ رو ثابت نگه دارین، من اینو ثابت نگه میدارم و این یکی سر نخم رو از این سه تا مهره رد میکنم تا برسه روبروی اون یکی سر نخم و گره میزنم. محکمم بکشین. این شکل باز محکم بکشین، جمع کنین باز و حالا گره بزنین محکم. یک، دو، سومی هم بزنین محکم بکشین. حالا ببرینش. به این شکل شد بچه ها. حالا میخوایم گوشهای کار رو جمع کنیم به این شکل که مثلا الان اینو بیاریم ببینین، اینو هی صاف و صوف کنین تا به این شکل این سه تا مهره اینور، این سه تا مهره اینور و این دو تا مهره هم اینور قرار بگیرن. خب ما اینجا میخوایم همه رو سه تا دونه خونه 4 تایی کنیم به این شکل که الان نختون رو بیارین از این سه مهره رد کنین. به این شکل و حالا بین دو سر نختون سه تا دونه مهره هست. یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یک از سرهای نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ همسر کنین و بکشین به این شکل. ببینین حالا اینجا اولین خونمون تشکیل شد. واسه یه بافت خونه بعد نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپ رو از مهره کناریش رد کنیم به این شکل. الان بین دو سر نختون دوباره سه تا دونه مهره هست. با یه دونه مهره این خونه رو هم تکمیل کنیم. همسر کنیم و بعد بکشیم به این شکل. بچه ها میبینین این خونه سوم 4 تا مهرهش کنار همدیگه قرار گرفتن ولی نخی بینشون نیست. الان کاری که باید بکنین این سر نخ رو بگیرین، از کل این 4 تا مهره رد کنین، از این، از این، از این یکی و در آخر از این مهره همون که داخلش بودیم رد میکنیم به این شکل. الان این 4 تا مهره با نخ به هم متصل شد. خیلی خوب. الان اینجا بچه ها نخ رو میخوایم چیز کنیم، مهار کنیم. اینجا دیگه نخ رو رد نکنین خب، چون ممکنه این حالت اینجوری دستتون رو از بین ببره. برای همین یکی از سرای نخ رو ثابت نگه دارین. خب من این رو ثابت نگه میدارم و اون یکی سر نخ رو میرسونم رو به روش تا گره بزنم.
و حالا نگاه کنین این دو سر نخ رسیدن رو به روی هم. 2 تا دونه گره محکم بزنین. دو به این شکل و حالا 2 سر نخ رو ببرین. به این شکل برید اون ور رو هم این 3 تا خونه رو تشکیل بدین و بعد بیاین که با هم دیگه دسته رو به کیف متصل کنیم. خیلی خوب، این انتها رو هر دو طرف رو بافتم و الان میخوایم این دسته رو وصل کنیم به بدنه کیفمون. بچه برای این کار ابتدا یه مقدار نخ جدا کنین و حالا ببینین این دسته رو از این طرف به اینجا به این حالت به این 3 تا خونه و این سمت رو هم به این 3 تا خونه میخوایم وصل کنیم. از یک طرف شروع میکنیم. ببینید یک سمت از دستتون رو دقیقاً همین 3 تا خونه‌اش رو روی این 3 تا خونه بدنه کیف قرار بدین. خب و حالا با من شروع کنیم. ببینید از اینجا به این شکل نختون رو رد کنین و حالا اینجا می‌بینین یه نخ داریم به سمت پایین، یه نخ داریم به سمت بالا. داخل این نخ بالایی یه دونه مهره بندازیم این شکل و الان همین سر نخ رو از قرینه این مهره‌ای که الان روی دسته هست روی این بدنه کیف دقیقاً همین روبرویش رد کنیم. حالا 2 سر نخ رو بگیرین و بکشین. به این شکل الان بین 2 سر نختون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه تبدیل بشه به یه خونه 4 تایی یه دونه مهره برمی‌دارین. بچه اینجا یکم سخت نشون دادم ولی خب من تلاشم میکنم. داخل یک از سر نختون بندازین، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ به این شکل نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. بذارین الان بهتون نشون بدم چه اتفاقی افتاد. نگاه کنین به این شکل اولین خونه اتصالمون تشکیل شد. برای بافت خونه های بعد وارد یه روتین میشیم. ببینید الان یه نخ سمت راست داریم، یه نخ سمت چپ. نخ سمت راست رو از مهره کناریش، نخ سمت چپ رو از مهره کناریش رد کنین. و حالا 2 سر نخ رو بکشیم. الان دوباره بین 2 سر نختون 3 تا دونه مهره هست. بافت رو با 1 دونه مهره تکمیل میکنیم. محکم میکشیم. دومین خونه از رابطتونم تشکیل شد. میرسیم به خونه بعدی. خونه بعد رو هم به همین روتین نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش رد میشه و با 1 دونه مهره بافت میشه. سومین خونه از رابطمون هم تشکیل شد. الان میرسیم به این سمت. دوباره اینجا نخ سمت راست از مهره کناریش، نخ سمت چپ از مهره کناریش رد میشه و با 1 دونه مهره بافت میشه. به این شکل 4مین خونه از رابطمون تشکیل شد. بچه ببینیم به این شکل. حالا اینور. حالا شروع میکنیم اینجا هم دوباره 3 تا خونه رابط تشکیل میشه. نخ سمت راست از مهره کنارش، نخ سمت چپ از مهره کنارش رد میشه و بافت میشه. من این 3 تا خونه رو هم میبافم و بعد میام که خونه آخر رو با هم دیگه ببافیم. خیلی خوب بچه ها، من اینجا این 3 تا خونه رابط رو تکمیل کردم. الان میام این بر واسه بافت خونه آخر از رابطم و خونه 8. اینجا همینجور که میبینین این خونه تشکیل شده، فقط مهره ها با نخ در کنار هم نیستن، صرفا کنار هم ولی نخی ازشون رد نشده. برای همین باید نخ رد کنین از بینشون. الان من این سر نخم رو انتخاب میکنم، یه دور میزنم و دوباره میام داخل همین مهره. به این شکل. حالا بریم 2 سر نخ رو بین بدنه کار رد کنین، رو دسته نرین، برین رد کنین تا اینجا دیگه باز نشه و محکم بشه و بعد ببین که بهتون بگم چیکار کنین. خیلی خوب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. الان
این شکلیه و میخوایم اون سر دستمون رو بس کنیم. تو این مرحله یه چیزی بهتون بگم بچه‌ها، شروع کنیم اینو بیشتر جمع کردن و پیچ دادن. وقتی که قشنگ پیچ دادین به اون چیزی که خواستیم نزدیک شد، اون موقع اون طرف رو به همون حالت وصل کنین. خب اینو قر میدم. بچه‌ها فقط حواستون باشه اینجا زیاد پیچ ندین، این دسته رو قرش ندین به اصطلاح، همینجوری که دارم بهتون میگم. خب چون اگه خیلی پیچش بدین بعد همون شکلی وصلش کنین به اون طرف کیف، در ادامه کیفتون بدنش کج میشه، یعنی کیفتون در ادامه در انتها کج نیست، یعنی صاف نیست. خب حالا یکم همین شکلی جمعش کنین و بعد وصلش کنین به اون طرف کیف. زیاد اینجا مثل من توی تصویر پیچش ندین، این باعث میشه در ادامه کیفتون کج بشه. نگاه کنین این شکلی قرش میدم و الان تلاش میکنم تو همین حالت به این شکل وصلش کنم به اونور. من میرم وصل میکنم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، من دسته رو به اون سمتم وصل کردم و اینم از نتیجه کار. من که خودم خیلی دوستش دارم. اگه بچه‌ها از آموزش لذت بردین لطفاً ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین، واسم نظراتتون رو بنویسین، بهم انرژی بدین تا منم با انرژی بیشتری واسهتون ویدیوهای بیشتری بذارم. اگه از این آموزش لذت بردین بهتون پیشنهاد میکنم که پلیلیست کیفای مرواریدی و کریستالیمون از دست ندین که پر از همین آموزش هاست و میتونین با دسته هنرمندتون کیفای خوشگلی رو ببافین. مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.